امروز جمعه 25 سپتامبر است و در این صبح بر وقت به همه شما بینندگان عزیز درود میفرستم از دفتر مرکزی رادیو آزادی در پراگ. ساعت به وقت اینجا 7 صبح روز سعید رو برای شما تهنیت میگویم و امیدوارم هر جای دنیا که هستید صحت و سلامت باشید. و اکنون رو میارم به خبرها. نخست به خواهشمندان سفر از روسیه به تاجیکستان درباره جدول پروازهای چارتری معلومات میدیم. امروز 6 پرواز غیر نقشه‌ای شرکت سومون ایر در نظر است. 3 پرواز از مسکو و 1 پروازی از کراسنودار اوفا و یکاترینبورگ به دوشنبه انجام خواهد شد. همچنین در روزهای شنبه و یکشنبه مسافران طریق 9 پرواز از مسکو، سنت پترزبورگ، یکاترینبورگ و نوسیبیرسک به پایتخت تاجیکستان انتقال خواهند یافت. درباره راه‌اندازی پروازهای منتظم و باز شدن مرزی بین دو کشور تاجیکستان و روسیه تا این لحظه هیچ خبری نرسیده است. تحقیق پرونده سپسری سید قیوم‌الدین غازی روحانی شناخته در دوره جنگ داخلی تاجیکستان را به پایان رسانده. مقامات در این باره رسما خبر نمیدهند، ولی یک منبع آگاه گفت روزهای نزدیک مرافع دادگاهی سید محمدی 44 ساله، سید حسنی 33 ساله و سید محمدی 25 ساله آغاز می شود. در همین حال سامانه اخبار روز 22 سپتامبر خبر داد که سید محمد پسر کلانی غازی به 25 سال زندان محکوم شده است. برادران را 2 ماه پیش دستگیر کردند، اما مقامات تا حال رسما درباره بازداشت آنها توضیح نمیدهند. طبق اطلاع دریافتی سید محمد به خیانت به دولت گمان بر است و پسر دیگر غازی را به افراطگرایی متهم میکنند. خود سید قیوم‌الدین غازی را که به 25 سال زندان محکوم کرده بودند در آشوب زندان شهری وحدت تا 20 سال گذشته کشته شد. 5 زاده تاجیکستان را در قرقیزستان برای عبور غیرقانونی مرز جزا دادند. دادگاه نویه لیلک ولایت بودکند حکم خود را نسبت بازداشت شده ها اعلان نموده است. 2 نفر آنها برای نیم سال به زندان محکوم شده و 3 کسی دیگر به پرداخت 220,000 سوم قرقیزی موظف گردیدند. دادگاه حکم اخراج آنها را از قلمرو قرقیزستان صادر کرده است. شهروندان تاجیکستان که ساکنان شهر دوشنبه و نویه رودکی میباشند در دادگاه گفتند نمیدانستند که سرحد را غیر قانونی عبور کردند. به گفته محکوم شده ها نفر با نام فتح‌الله که نیز از تاجیکستان است 10 ایول آنها را برای جمع‌آوری شیره کمال به بودکند آورده است. با آنها وعده شده است که برای هر کیلو شیره کمالی جمع‌آوری شده برایشان $8 پرداخت میکنند. نیروهای مرزبانی قرقیزستان این تاجیکان را 30 ایول دستگیر کردند. خبرگزاری آزیا پلوس می نویسد که تاجیکستان مرزهای خود را برای دانشجویان افغان معسلین دانشگاه‌های این کشور باز می‌کند. در این باره روز 23 سپتامبر سفیر افغانستان در دوشنبه محمد ظاهر اخبار خبر داده است. با گفته دیپلمات تاجیکستان از روز 24 سپتامبر به دانشجویان افغان اجازه ورود به این کشور را می‌دهد. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان ضمن تصدیق این خبر به آزیا پلوس گفته است آمدن دانشجویان به کشور با رعایت تمام طلبات استاد جمهوری مبارزه با کرونا ویروس تشکیل کرده می شود. طبق معلومات اتفاق دانشجویان افغان در تاجیکستان تقریبا 450 نفر معسلین این کشور می خوانند. از این میان 195 نفر آنها منتظر اجازه ورود به تاجیکستان برای ادامه تحصیل می باشند. 19 ختم کرده اکادمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان پیشنهاد کار را در سرایست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه یا اداره زندانها نپذیرفته. جوانان میگویند 5 سال با امید آن تحصیل کردند که مأمور میلیسا بشوند نه ناظر زندان. مقامات میگویند این گروه در شعبه تحصیل کردند که فعالیتشان نظارت محبس‌ها است و کسی حق انتخاب آنها را پایمال نکرده است. در سرایست اجرای جزای جنایتی گفتند آنها را همچون کارمندی که از کار خارج شده است به حساب میگیرند. سرایست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه تاجیکستان زندان‌های کشور را زیر نظر دارد. گروه ختم کرده های اکادمی وزارت کارهای داخلی در حال از کار در این نهاد دست کشیدند که کارشناسان میگویند اصلاحات در این نظام به آسانی دست نمیدهد. در 2 سال اخیر در 2 آشوب زندانیان در محبس خوجند و شهر وحدت 5 ناظر جان خود را از دست دادند. اکادمی وزارت کارهای داخلی را سالانه بیش از 100 نفر ختم میکنند و اکثرا همچون مفتش، ناظر رو و ناظر میلیسا به کار قبول میشوند. جایی که مقامات کارش را سخت و سنگین میشمارند ولی برخی از ساکنان و کارشناسان نرم و روغنی میپندارند. دیروز در شهر پشاور پاکستان محکمه طبیبی متهم به معین نمودن مکان زیست اسامه بن لادن رهبر شبکه تروریستی القاعده بار 16 به تأخیر رفتید. وکیلان مدافع شکیل افریدی به رادیو آزادی سبب این حال را توضیح دادند.
دادگاه پاکستان بار دیگر محاکمه طبیبی را به تأخیر گذاشت که از زمان قتل اسامه بن لادن در زندان است. طبق گزارش ها شکیل افریدی به واسطه امگذرانی قلبکی کمک کرد مکان زیست اسامه بن لادن در شهر عباس‌آباد معین گردد. رهبر شبکه تروریستی القاعده اسامه بن لادن که با سرپرستی حمله های تروریستی ماه سنتبر سال 2001 بالای شهرهای ایالات متحده آمریکا متهم می شود، در ابتدای ماه می سال 2011 در عباس‌آباد از طرف نظامیان آمریکایی کشته شد. بعد 20 روز افریدی را به حبس گرفتند. روز 24 سپتامبر دادگاه عالی پیشور پاکستان گفت محاکمه 30 سپتامبر دایر می شود. قمر ندیم وکیل مدافع افریدی به رادیوی آزادی گفت محاکمه زیر حمایه‌اش 16 دفعه به تأخیر گذاشته شد زیرا دادستان‌ها در تالار محاکمه حضور نداشتند. افریدی هیچگاه در رابطه با قتل بن لادن عیبدار نشده است. دادگاه او را با پشتیبانی طبی و مالی از گروه جنگجوی لشکر اسلام در منطقه خیبر پختونخوا مجرم دانسته به 33 سال زندان محکوم کرد. اعضای عائله افریدی میگویند او با گروه لشکر اسلام رابطه نداشت و سال 2008 به آنها $6,000 داد تا از اسارت این گروه جنگجوی اسلامی آزاد گردد. بعد طلب بازبینی حکم از طرف افریدی مدت حبس او از 33 به 23 سال زندان کاهش یافت. منصبداران پاکستانی حضور بن لادن در عباس‌آباد را با کمبودی‌های امنیتی ارتباط می‌دهند و هیچ قبول ندارند که افسران امنیتی و یا نظامی در پنهان نمودن او نقش داشتند. این نوید بمدودی رادیوی اوزودی است. با آغاز موسم جمع‌آوری پخته در تاجیکستان برخی ساکنان در سوخت و خطلان که در میدان‌های کشت به جمع‌آوری حاصل مشغولند خواستار بالا بردن حق مزدشان از سوی خواجگیداران شدند. در چند نواحی کشور ساکنان گفتند برای هر کیلو پخته چیدهشان از 40 تا 50 درم پرداخت می شود که این کم است. رهبران خواجگی‌های دهقانی میگویند اگر به ساکنان از این بیش مبلغ پرداخت کنند از کارشان نفایده بلکه ضرر می‌بینند. به قول آنها در شرایط فعلی کشت پخته خراجات زیادی دارد، بنابراین امکان پرداخت حق چینش پخته را با قیمت بیشتر ندارند. در فنلاندیا یک روی نوی تشخیص بیماری کووید 19 را آزمایش دارند. مؤلفان این طرز آزمایش میگویند که سگ در مرحله های ابتدایی وجود انگیزه های کرونا ویروس نو را معین میکند. چگونه در گزارش نوبتی ببینید. هفته روان در فرودگاه پایتخت فنلاندیا شهر هلسینکی سگ‌های بویکاو به تشخیص کرونا ویروس در تن مسافران آغاز نمودند. مقامات میگویند این لایحه آزمایشی بوده در کنار تفتیش معمولی طبیبان گذرانیده می شود. حالا خلاصه سگ حکم قانونی ندارد و اگر سگ کرونا ویروس را تشخیص نمود مسافر باز هم باید از معاینه معمولی طبیبان گذرد. این برنامه را یک مؤسسه خصوصی بیطاری تشکیل کرد و داوطلبان 15 سگ و 10 مربی سگ‌ها را برای تشخیص کرونا ویروس تمرین دادند. یکی از این سگ‌ها قبلا در اسپانیا با تشخیص سرطان در تن افراد معاینه شونده مشغول بوده است. آنا هلم بیورکمن استاد دانشگاه هلسینکی در پژوهش حیوانات همراه سهم گرفته است. او میگوید پژوهش از آن گواهی میدهد که سگ 5 روز پیش از آشکار شدن علامت‌ها بیمار را تشخیص می‌کند. مسافر یک پاره داکه را به گردنش رسانیده آن را در قوطی آهنین می‌گذارد. سپس آن را در اتاق دیگر سگ بوی کرده همان زمان نتیجهش معلوم می شود. امروز 25 سپتامبر قرب اسعار خارجی از جانب بانک ملی تاجیکستان چنین تعیین شده است. $1 10 سومونی و 32 درم است. 1 یورو 12 سومونی و 2 درم ارزش دارد. قرب روبل روسی نسبت دیروز باز هم پایین‌تر آمده 1000 روبل 133 سومونی و 20 درم مقرر گردید است. بینندگان عزیز تشکر که تا این لحظه ما را تماشا کردید. 3 ساعت پس منتظر شما میمونم. با خبرهای نو تنسیت باشید و برای کار.